سلام، خسته نباشین. حالتون خوبه؟ امیدوارم که روز و روزگار بر وفق مرادتون باشه و با درس فیزیک دهم همچنان بتونین به خوبی پیش برین. ما امروز در ادامه تغییر فاز ماده تغییر فاز تبخیر رو میخوایم بگیم، یعنی وقتی که یه مایع به گاز یا بخار تبدیل میشه، فرایند تبخیر به چه شکل، آیا گرمادهه یا گرماگیر، و راجع به این صحبت کنیم. امیدوارم این ویدیو به کارتون بیاد، ازش استفاده کنین، تا آخر ویدیو همراه باشین و با لایک و کامنت و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنین. خب دوستان، درس امروز ما راجع به تبخیره. همونطور که میبینیم پای تخته براتون نوشتم. تبخیر یعنی فرایند تبدیل شدن یک مایع به بخار. این فرایند میتونه در انواع مختلفی اتفاق بیفته. بچه ها، شما دیدین وقتی که یه لباس خیس رو روی بند پهن میکنین، یا وقتی زمین خیس میشه، حالا آب میپاشین روی زمین، بعد از یه مدت میبینین که زمین به سرعت، مخصوصا در روزهای گرم تابستان، خشک میشه. به همه این فرآیندها میگیم تبخیر سطحی، یعنی اینکه قبل از اینکه یک مایع به دما یا نقطه جوشش برسه شروع کرده به تبخیر شدن، یعنی مولکول های اون تندیشون، مولکول هایی که در سطح مایع هستن، تندیشون به حدی رسیده که میتونن از سطح مایع آزاد بشن، اصطلاحاً میگن فرار کنن و عملیات تبخیر سطحی صورت بگیره. پس تبخیر سطحی تبخیریه که قبل از اینکه مایع به نقطه جوش برسه براش این اتفاق میفته. به این فرآیند میگیم تبخیر سطحی. ولی وقتی شما مایع رو به حدی گرم میکنین که به نقطه جوش میرسونید مایع رو، دیگه عمل جوشیدن یعنی تبخیر داره صورت میگیره که دیگه به این تبخیر ما میگیم جوشیدن. دیگه اسمش رو تبخیر سطحی نمیذاریم. تفاوتش با تبخیر سطحی در اینه که اینجا رسیده مایع ما به نقطه جوش. و با یه مثالم میتونم اینو براتون بگم که بهتر بفهمین. فرض کنین شما یه ظرف آبو که روی حرارت قرار میدین، هنوز که خیلی گرم نشده، یعنی همه قسمت‌های آب هنوز خیلی گرم نشده، سطحی که نزدیک به حرارت یا شعله است گرمتره و سطح بالایی هنوز خیلی گرم نشده، شاید خنکم باشه. یه سری از مولکول ها از پایین فرار میکنن، میان تا نزدیکی مولکول های سطح بالایی آب و یه صدای تیزی میدن و از هم فروپاشیشون اتفاق میفته. این فروپاشی به این دلیله که مولکول های گرم به مولکول های سرد برخورد میکنن و فروپاشیده میشن اصطلاحاً. حالا اگر شما به این گرم کردن آب ادامه بدید، دمای آب رو هی بالا و بالاتر ببرید، همه قسمت های آب که گرم میشن، این مولکول ها که به سطح آب میرسن دیگه شروع میکنن به فروپاشی کامل و اصطلاحاً میگیم قلقل زدن، یعنی کاملا این مولکول ها تا بالای مایع میان و از سطح مایع آزاد میشن و عملیات تبخیر در حال جوشیدن آغاز میشه. این فرایند رو گفتم براتون به این شکل توضیح بدم که شاید بهتر یاد بگیرین. وقتی میگیم فرایند تبخیر یک عمل گرماگیره، یعنی شما باید به مایع گرما بدید. اولا اون مایع رو به نقطه جوش برسونید و بعد به طور کامل اونو چیکار کنین؟ تبخیرش کنین. بچه برای محاسبه گرمای تبخیر شما باید جرم ماده رو که در گرمای نهان تبخیرش ضرب کنید. کیو که میدونید گرما واحدش ژوله، ام هم جرمه که واحد اصلیش حتما کیلوگرم باید باشه که تو فرمول بذاریم. الوی رو میگیم گرمای نهان تبخیر،
یعنی هر ماده‌ای برای اینکه 1 کیلوگرمش به طور کامل از حالت مایع به حالت بخار یا گاز تغییر فاز بده چه مقدار گرما لازم داره. این گرما رو میگیم گرمای نهان تبخیر، واحدش هم میشه ژول بر کیلوگرم. ولی تو جدولی که تو کتابتون هست باز دقت کنید، مثل گرمای نهان ذوب کیلو ژول بر کیلوگرم به شما داده، پس اون ضرب در هزاره یا ضرب در 10⁻³ فراموش نشه. این از این بچه ها. و یه سوال مهمی توی کتابتون پرسیده، اومده برای آب گرمای نهان تبخیرش رو تو دماهای مختلف داده. خیلی جالبه، نگاه کنیم بچه ها. این ستون اول میگه دما بر حسب سلسیوس، ستون دوم میگه الوی یعنی گرمای نهان تبخیرتون رو بر حسب کیلوژول بر کیلوگرم داده. اگه دقت کنید هرچی دما داره افزایش پیدا میکنه، گرمای نهان تبخیر آب داره کاهش پیدا میکنه. سوال میگه چرا گرمای تبخیر آب با افزایش دمای اون داره کم میشه؟ سوال مهمیه، به نظر میاد که باید اینم زیاد بشه. اما ما میگیم وقتی یه ماده رو بهش گرما میدیم، دماش رو بالا میبریم، جنبش مولکول ها چی میشه بچه ها؟ زیاد میشه و در واقع اون نیروی چسبندگی بین مولکول ها کاهش پیدا میکنه و اونا تندتر میتونن حرکت داشته باشن و راحتتر و سریعتر از سطح مایع به طور آزادانه حرکت کنن، فرار کنن و تبخیر کنن. به این دلیله که تبخیر آب در دماهای بالاتر با مقدار گرمای کمتری اتفاق میفته و صورت میگیره. اما اگه نگاه کنیم پای تخته رو، یه مثالم براتون نوشتم که اینو خوب یاد بگیرین. مثال خیلی ساده است، فعلا میخوایم مطلب رو به طور ساده یاد بگیریم و توی ویدیوهای بعدی حالا ترکیبیاش رو بگیم و مثالهای شاید سخت‌ترش رو حل کنیم. میگه 0.2 کیلوگرم آب 50 درجه چقدر گرما برای تبخیر نیاز داره؟ خب شما میگین گرمای تبخیر همونطور که میبینیم فرمولش هست mLV. جرم آبو که داده 2 کیلوگرم تبدیل واحدم نیاز نداره. میگه 0.2 کیلوگرم آب 50 درجه. بچه در مورد آب شما حتما چون میدونین تبخیر سطحی باعث میشه که یه مقداری از آب در دمای 50 درجه تبخیر بشه، حتما میرین توی جدول دمای 50 درجه رو پیدا میکنین و الوی مربوط به اون دما رو براش قرار میدین. همونطور که پای تخته داریم میبینین الوی برای دمای 50 درجه هست 2374، اما حواسمون باشه که این کیلوژول بر کیلوگرمه که باید ضرب در 1000 یا 10⁻³ بشه. دیگه شما باید این اعداد رو در هم ضرب کنین، یعنی میتونین یه صفر رو با یه ممیز بزنین و این عدد رو بنویسین 200 ضرب در 2374. جوابی که اینجا به دست میاد بر حسب چیه بچه ها؟ ژوله. یعنی برای اینکه 0.2 کیلوگرم آب 50 درجه تبخیر بشه ما به این مقدار گرما نیاز داریم. این هم یه مثال خیلی ساده بود از محاسبه گرمای تبخیر ماده. اما بچه ها از اونجایی که ما میخوایم همه مطالب کتاب رو برای شما خوب جا بندازیم، سوال هایی که به نظرم مهمتر میاد و میدونم بچه ها بعضیاشون ممکنه توش اشکال داشته باشن و اینجا براتون مینویسم. یکیش که این بود گفتم براتون، دوم اینه که بچه ها میگه کوزه سفالی چگونه آب را خنک میکنن. دیدید بچه ها قدیما که اصلا خیلی مرسوم بود همه از کوزه های سفالی استفاده میکردن. الان هم در جاهایی که کویری هوا خیلی گرمه معمولا و مثلا کمتر از یخچال، دسترسی به یخچال شاید کم باشه، معمولا کوزه های سفالی رو میذارن برای اینکه آب درش خنک بمونه.
دلیل اینه که بچه‌ها کوزه سفالی در واقع سفالی که طراحی میشه و ساخته میشه متخلخله، یعنی یه روزنه هایی داره که آب توی این روزنه ها از این روزنه ها به بیرون تراوش میکنه. حالا آبی که از این روزنه ها خارج میشه به دلیل گرمایی که وجود داره در محیط میخواد تبخیر بشه. برای تبخیر شدنش هم گرما رو از آب داخل کوزه میگیره، تبخیر میشه، پس اون آب خنک میشه. حالا هر چقدر کوزه رو شما توی محیطی قرار بدید که اون محیط مثلا حالت سایه است و جاییه که در مسیر باد قرار داره، این فرایند سریعتر و بهتر انجام میشه. اینم جواب این سوال. امیدوارم که از ویدیو امروزمون حسابی استفاده کرده باشین، به کارتون بیاد و با لایک و کامنت و سابسکرایبتون خستگی ما رو از تنمون بیرون کنین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.